به نظر شما توی هند یا بهتر بگیم توی دنیا چند تا دین و مذهب و آیین وجود داره و حق با کدومشونه و خدای کدومی خدای حقیقته؟ سلام، من حمید هستم و قراره توی این ویدیو سیر تاریخی ادیان هند رو با هم بررسی کنیم. بخش مهمی از تاریخ فرهنگ هر قوم و سرزمین رو باورها و اعتقادات مردم اون سرزمین تشکیل میده و هند هم به دلیل تنوع قومی، فرهنگی و عقیدتی پر از اعتقادات و مذاهب متنوعیه. دین‌هایی مثل هندویی، بودایی، جینیسم، اسلام، مسیحیت و بقیه اعتقادات و دین‌ها و باورها که هر کدوم هم انشعابات زیادی توی هند دارن. توی این کشور میلیون‌ها پیرو هم هر کدوم از اینها دارن. هندویسم و ریشه اون رو میشه یکی از قدیمی‌ترین ادیان زنده جهان با میلیون‌ها پیرو دونست. و از اونجایی که هر چیزی در طول زمان تغییر میکنه، مذهب و باورها هم توی هندوستان یک سیر تاریخی رو طی کردن تا به اینجایی رسیدن که الان میبینیم. به طور خلاصه میتونیم بگیم مذهب توی هندوستان این مراحل رو طی کرده که در ادامه بهشون اشاره میکنیم. از مرحله ابتدایی و دوره قبل تاریخ اطلاعاتی در دست نیست و بعد از اون از دوره تمدن دره سند هم فقط بت‌ها و مجسمه‌هایی کشف شده و اطلاعات دقیقی وجود نداره. اما دوره بعدی که دوره وداییه حدوداً تا سال 800 قبل از میلاد تخمین زده شده. تو این دوره اقوام آریایی وارد سرزمین هند میشن و در برخورد با دراویدی‌ها آیین ودایی رو شکل میدن. آیین ودایی از قدیمی ترین و با سابقه ترین آیین‌های اصلی و یکپارچه هنده و یه جورایی جد بزرگ بقیه آیین‌های هند محسوب میشه و ادیان بزرگ و مشهور هندی مثل برهمنیسم، هندویسم، جینیسم، بودیسم و سیکیسم یا همون مذهب سیک ها همه بر پایه این آیین استوارن و در حقیقت نوع تحول یافته و اصلاح شده آیین ودایی هستند. آیین ودایی در ابتدا یک آیین خانوادگی بود که به وسیله آریایی های مهاجر به هند اومده. توی این آیین موقع آتش افروختن یا آتش روشن کردن سرودهای مذهبی اجرا می شده که به این سرودها ودا می گفتن. نکته مهم درباره این آیین اینه که بر اساس کثرت خدایان شکل گرفته و خدایان زیادی داره، به طوری که میشه گفت پیروان برای هر نوع از موجودات و مظاهر طبیعت یک الهه و رب قائل هستند. این خدایان به قدری زیادن که دانشمندان تاریخ ادیان برای شناخت بهتر اونها همه اونها رو توی 2 تا گروه خدایان انفرادی و خدایان گروهی تقسیم بندی میکنن. اما خود خدایان انفرادی هم به 3 دسته خدایان آسمانی مثل میترا، خدای وفای به عهد و روز و روشنایی، خدایانی که در برزخی میان زمین و آسمان هستند مثل ایندرا، خدای جنگ و طوفان و باران، و خدایان خاکی مثل آگنی، خدای آتشه. خدایان گروهی هم خودش به 3 دسته تقسیم میشن. 1. واسوها که تعداد اونها 8 تاست و شامل آتش، خاک، باد، هوا، آسمان، ماه، خورشید و ستارگانه. ودایی ها معتقدن این خدایان به صورت گروهی و مشترک اساس زندگی طبیعی رو تشکیل میدن و در حقیقت این 8 عنصر خدایان هستی و نعمت و فراوانی هستند. دسته دوم خدایان گروهی ماروتا هستند که تعداد اونها دقیق مشخص نیست و سومین دسته آدیتاهان که بین 6 تا 12 تان و در آسمونا هستن و بر عناصر طبیعت تسلط دارن. اما در آخرین سروده های ودا خدایی معرفی میشه که بقیه خداها و خدایان رو تحت شعاع خودش قرار میده و کاملا هم مستقله. اسم این خدای یگانه ویشواکارما و یا پوروشاست که صفاتی مثل خلاقیت و آفرینندگی عالم رو هم به اون نسبت میدن. همه این مطالب نشون میده که آیین ودایی بر 2 مبنای چند خدایی و یکتاپرستی استواره. اما با این حال همه خدایان رو تحت امر خدای واحدی میدونه که همون مفهوم یکتاپرستی و یگانگی خالقه. در حدود قرن 9 تا 8 قبل از میلاد برهمنان یا همون روحانیون آیین ودایی تحولات عمیقی رو در آیین ودایی به وجود میارن. این تحولات روی 3 تا موضوع: اعتقادات،
تحول اجتماعی و کتب مقدس تأثیر زیادی میذاره. مهمترین تحول عقیدتی که برهمنان توی آیین ودایی به وجود آوردن، تعریف تازه‌ای بود که از مفهوم نجات و رستگاری ارائه دادن. بر طبق تعریف آیین ودایی، نجات و رستگاری انسان‌ها تو سایه جلب رضایت خدایان، به ویژه خدای آتش یعنی آگنی، اون هم از طریق برگزاری مراسم قربانی به دست می اومد. در حالی که توی تعاریف جدید و در دیدگاه برهمنان، نجات و رستگاری با پیوستن به روح و حقیقت عالم و معرفت یعنی برهما حاصل میشه. به همین خاطر آیین قربانی که توی دین ودایی به صورت ظاهری و عینی انجام میشد، توی آیین برهمنی جای خودش رو به مراسم باطنی میده. اصول اساسی اعتقادات آیین برهمنی 4 تا اصل داره. 1. اعتقاد برهما که اصل و حقیقت، ذات و مبدأ و منتهای عالم هستیه. اون جاویدان و ابدیه و همه جا هم هست و دلیل اصلی هر چیزی توی دنیاست. دومین اصل اعتقاد به آتمن یا همون روح و روانه. سومین اصل کارما و تناسخه. بر اساس این اعتقاد وقتی انسان اعمال زشت و بدی رو مرتکب نشده باشه، بعد از مرگ روح اون به برهما ملحق میشه و همچنین سعادتمند میشه. اما اگه مرتکب عمل یا کارهای زشتی شده باشه، روح اون در جسم حیوان یا انسان و یا در قالب اشیاء حلول میکنه و تجدید حیات میکنه. این تجدید حیات غیر اختیاری و اجباریه که باعث میشه تا انسان دوباره سختی ها و عذاب های دنیا رو تجربه کنه. پس با این دیدگاه روح انسان متناسب با عملی که انجام میده بعد از مرگ در جسد موجودی بالاتر یا پایینتر از خودش قرار میگیره. و اما 4مین اصل موکشا یا راه نجاته که طبق این اعتقاد تنها راه نجات یا همون موکشا ترک علایق مادیه. وقتی انسان از حب ثروت و شهوات دنیوی دوری کنه، به برهما ملحق میشه و آرامش جاویدان پیدا میکنه و از تجدید حیات غیر اختیاری یا همون تناسخ خلاص میشه. اینها اصول آیین برهمن بودن که گفتیم. اما این آیین تغییرات و تحولات مهم دیگه‌ای هم توی نظام طبقاتی اجتماعی جامعه به وجود میاره که در زبان سانسکریت بهش کاست میگن، که توی ویدئوهای قبلی هم ما درباره این کاست ها صحبت کردیم. نظام اجتماعی و طبقه بندی اجتماعی مردم توی هند باستان 4 طبقه وجود داشته. طبقه اول که گفتیم برهمنان و روحانیان بودن. طبقه دوم کشاتریا یا طبقه اشراف و امیران و جنگاوران بودند. طبقه سوم ویشایاها یا بازرگانان و صنعتگران و کشاورزان بودند. و طبقه چهارم سودراها یا کارگران و خدمتکاران بودند. و هر کسی که جزو این طبقات نبود، جزو طبقه دالیتا یا نجسها و غیر قابل لمسا قرار میگیره. اما سومین تغییری که برهمنها توی آیین ودایی داشتن، تغییر در کتاب‌های مقدس بود. کتاب‌های مقدس آیین ودایی 4 تاست. ریگ ودا که مشهورترین و مهمترین کتاب اونهاست، یاجور ودا، ساما ودا و آسوروا ودا 4 کتاب مقدس این آیین هستند که هر کدوم از این وداهای 4گانه دوباره خودشون به 2 بخش مجزا تقسیم میشن: سامهیتا و برهمانا. سامهیتا مجموعه‌ای از سروده هاست که در مراسم مختلف توسط کاهنای ودایی خونده میشه و برهمانا تفاسیر و مباحثیه که کاهنان توی زمینه آیین نیایش و طریقه برگزاری مراسم نوشتن که خود همین برهمنا شامل 2 بخش کلی آرانیاکا و اوپانیشاد هستند و اوپانیشادها هم قسمت پایانی وداها هستند. توی آیین برهمن هم وداهای 4گانه مقدسن، ولی مبنای عقیدتی و جهانبینی نظام اجتماعی برهمنی که درباره‌شون صحبت کردیم همه بر پایه تعالیم اوپانیشادها هستن. پس اوپانیشادها رو میتونیم مهمترین و اساسی ترین کتاب‌های دینی آیین برهمن بدونیم. به جز این کتاب‌ها کتاب دیگه‌ای هم به نام قوانین مانو برای برهمنی‌ها مورد احترامه و همچنین مقدسه. توی این کتاب توصیه‌های اخلاقی و عملی و تکالیف پیروان توضیح داده شده و حدود و وظایف هر کاست یا طبقه اجتماعی هم بیان شده. مثلا برای برهمن یا همون کاهنان و روحانیون که بالاترین طبقه اجتماعی رو دارن نوشته شده که برهمن‌ها مورد احترام و تکریم همه خدایان هستند و به همین خاطر جایگاه رفیعی دارن. با هیچ گناهی آلوده نمیشن و اگه تمام مردم رو هم بکشن مجازات نمیشن.
همچنین به پادشاه‌ها هم دستور اکید داده شده که نباید مالیاتی بر برهمن‌ها وضع کنند، حتی اگه از شدت احتیاج در شرف مرگ باشند. خلاصه توی این کتاب طبقات به خوبی توصیف شدن و همه قوانین مربوط به طبقات و کاست‌ها ذکر شدن که خب از نگاه من کمی خنده‌دار و کمی هم عجیبه، ولی باور کنید کاملا واقعی بودن. بذارید یه مثال دیگه هم از اون رو با هم مرور کنیم. اگر فردی از طبقه شودرا که گفتیم پایین ترین طبقه اجتماعی بود خود را با فردی از طبقه بالاتر مساوی و برابر بداند، باید تبعید گردد و بر پشت او داغ زده شود. البته توی این کتاب به جز این قوانین منفی توصیه‌های اخلاقی مثبت و با ارزشی هم مثل احترام به والدین و معلم‌ها و صداقت و راستی هم وجود داره. در مجموع اپانیشادها و قوانین مانو رو ارکان اساسی دین برهمنی که خودش بر پایه آیین ودایی هست میدونن و همین آیین برهمنی خودش پایه و مبنای دین هندویسمه که امروزه هم صدها میلیون پیرو توی هندوستان داره. خیلی از آداب و رسوم آیین برهمن مورد انتقاد نسل‌های بعدی قرار میگیره که این انتقادها و نارضایتی‌ها باعث میشه تا آیین‌های اصلاحی برای آیین برهمن به وجود بیاد. دو تا از مهمترین این آیین‌های اصلاحی آیین جین و آیین بوداست که تلاش کردند تا آیین برهمن رو اصلاح کنند. یکی از قوانینی که از دید مردم و اندیشمندای هندی نیاز به اصلاح داشت، قانون کارما یا تناسخ پی در پی توی نظام طبقاتی بود که بر اساس اون هیچ کس به جز برهمنان و روحانیون نمیتونستن دوره‌های تکامل روحانیت رو طی کنن و به رستگاری یا همون نیروانا برسن. توی این قانون دیگران حتی بعد از ده‌ها بار تولد و مرگ و تلاش و رنج کشیدن باز هم نمیتونن به رستگاری برسن. سر همین قضیه ناتاپوت واردمانه که پیروانش اونو مهاویرا یا پهلوان بزرگ صدا میزدن اعتراض میکنه و در جستجوی نجات و رستگاری سبک زندگیش رو تغییر میده. مهاویرا در سال 599 پیش از میلاد توی یه خانواده پولدار از طبقه کشاتریا به دنیا میاد و در ناز و نعمت رشد میکنه. مهاویرا با اینکه توی کاخ زندگی میکرد ولی زندگی زاهدانه و مرتاضانه‌ای رو ترجیح میداد، ولی والدینش با این طرز فکر اون مخالف بودن و مهاویرا هم در همون خونه والدین زندگی میکنه. بعد از فوت پدر و مادر و تقریبا تو سن 30 سالگی مهاویرا زندگی توی کاخ رو رها میکنه و هرچی مال و منال داشته رو بین فقرا تقسیم میکنه و میره بیرون از شهر رو توی صومعه با راهبا زندگی میکنه. بعد از مدتی مهاویرا از صومعه هم خارج میشه و ردای ساده‌ای رو هم که داشت بر میداره و سر به کوه و بیابون میذاره و زندگی جدید خودش رو به عنوان یک مرتاض شروع میکنه. اون بعد از 12 سال تحمل سختی وقتی غرق توی افکار و اندیشه خودش بوده به نهایت درجه کمال و بلوغ میرسه که به همین خاطر بهش لقب جینه به معنی پیروز و فاتح میدن، چون تونسته بود توی این مرحله به نهایت پیروزی و کمال برسه و از همه دلبستگی ها و تعلقات دنیوی دور بمونه. مهاویرا بعد از این مرحله سکوتش رو میشکنه و مردم رو توی مسیر آیینی که بهش رسیده بود هدایت میکنه. توی مدت 30 سال و تا آخر عمر پیروان زیادی رو هم تربیت میکنه و آیین جین توی جامعه برهمنی هند قدیم رشد میکنه و تا به امروز هم میرسه و امروز اکثر مرتاضهای هندی خودشونو پیرو آیین جین میدونن. به طور خلاصه اگه بخوایم بگیم آیین جین در حقیقت نوعی حرکت اعتراضی نسبت به آیین برهمن یا هندویسم کهن بود. اعتراض به نظام طبقاتی کاست و سلطه برهمنان و گریز از وحشت تناسخ و مرگ و زندگی مجدد. مهاویرا خودشو نه خدا میدونست و نه منجی، بلکه فقط معلم اخلاق و رستگاری میدونست که تلاش میکرد دیگران رو به رستگاری برسونه. بر اساس تعالیم اون چیزی قابل پرستش نیست و خدایان هندو رو انکار میکرد و میگفت که یک مرتاض نباید بگه خدای آسمان، خدای طوفان، باران ببار، بلکه با شناخت طبیعت و موجودات باید بگه ابر جمع شده و به زمین اومده و یا اینکه ابر باریده که این وظیفه ابره. مکتب جین بر پایه دوری از تمام تعلقات دنیاست و راه خلاصی و رهایی از تناسخ متوالی رو ریاضت و سختی میدونه.
جین برای رسیدن به این رستگاری 2 نوع دستورالعمل داره که یکی مخصوص خواص و اون یکی هم مخصوص عوام هستن که تاب و تحمل ریاضت‌های سخت رو ندارن. بر پایه این اصول مرتاض نباید نسبت به هیچ چیزی احساس مثبت و منفی داشته باشه. پس زیبایی و زشتی، بوی خوب و بد، غم و شادی، سرما و گرما و گرسنگی و تشنگی همه باید توی ذهن اون مساوی باشن و نسبت به هیچ کدوم احساس خاصی نداشته باشه. نه از چیزی لذت ببره و نه از چیزی بدش بیاد. پیروان این مذهب نباید جانداری رو آزار بدن و یا اونو بکشن. نباید دروغ بگن و دزدی کنن و نباید شهوت پرست باشن و خلاصه باید بیخیال همه دنیا باشن. بودا هم مثل مهاویرا توی یه خانواده ثروتمند رشد میکنه و به یک باره از زن و فرزند و تاج و تختش کناره‌گیری میکنه و به جستجوی حقیقت و رستگاری میره. نام اصلی اون سیدارتا گوتاما بود که وقتی به کمال میرسه بهش لقب بودا به معنی درخشنده و نورانی رو میدن. بودا بعد از آزمایش و تجربه راه تفکر و راه ریاضت به این نتیجه میرسه که راه میانه این دوتا به رستگاری میرسه. از نظر بودا ریشه اصلی رنج و مشقت بشر دلبستگی های اونه و تنها راه نجات دوری از این تعلقات و دلبستگی هاست. اما نه از راه ریاضت کشی های سخت و طاقت فرسا، بلکه بودا راه رسیدن به رستگاری رو ریاضت همراه با تفکر میدونه. آیین بودا هم مثل آیین جین هم با تناسخ و تولدهای پی در پی و رنجاور بدون انتها و هم با نظام طبقاتی کاست مشکل داشت و تقریباً همزمان با آیین جین شکل میگیره. اما برخلاف آیین جین که نتونست زیاد توسعه پیدا کنه، در جذب پیروان بیشتر موفق میشه و به سرعت به خارج از مرزهای هند هم راه پیدا میکنه و امروزه از هند تا مغولستان و چین و ژاپن میلیون ها پیرو داره. این آیین بی‌عدالتی و نظام طبقاتی برهمن رو مردود میدونه و ریاضت‌های غیر قابل تحمل دین جین رو هم لازم نمیدونه و ادعا داره که معضل تناسخ رو هم حل کرده و اینجوری مورد استقبال قرار میگیره و پیروان زیادی رو جذب خودش میکنه. بعدها بودا برای این پیروان دیرهایی رو میسازه و برای برقراری نظم هم توی این صومعه ها قواعدی رو وضع میکنه که همه اونها باید ازشون پیروی کنن. بعضی از این قواعد پوشیدن لباس زرد و تراشیدن موی سر و ریش بود. اما به جز این قواعد 10 اصل دیگه هم باید رعایت میشد. اصلهایی که به عنوان اصول 10گانه آیین بودا شناخته میشن. به اعتقاد بودا انسان از هر طبقه و صنفی که باشه میتونه با کار کردن روی خودش عواقب همه گناهان و اعمال زشت دوره‌های گذشته حیات خودش رو از بین ببره و با غلبه بر شهوات و امیال نفسانی به مرحله انسان کامل برسه که قانون کارما دیگه روی اون اثری نداره و دیگه مجبور نیست با تولدهای پی در پی دوباره به دنیا بیاد. به طور خلاصه آیین بودا از بعضی از افراط‌ها و تفریط‌های آیین برهمنیسم و آیین جینیسم فاصله میگیره و راه معتدلتری رو پیش میگیره. پیروانش رو طوری تربیت میکنه که برای رسیدن به رستگاری فقط باید متکی به خودشون باشن و هیچ کمکی از هیچ کسی و حتی خدایان برای اونها سازگار نیست. توی این آیین هم انجام بعضی از اعمال مثل کشتن جانداران هم ممنوعه و بودایی ها مهمترین آیین عبادی برهمنان مثل قربانی کردن و حاجت خواستن از خدایان رو کنار میذارن. بودا تلاش میکنه که مردم رو به فکر کردن عادت بده و بهشون یاد بده تا آگاهانه از افکارشون مراقبت کنن. اما بعدها کم کم خود بودا جایگاه خدا رو پیدا میکنه و مردم از بودا و مجسمه های فراوان اون طلب حاجت میکنن. با این حال به خاطر عدم موضع‌گیری های صریح و شفاف بودا درباره خیلی از مسائل اعتقادی مثل اعتقاد یا عدم اعتقاد به خدا و خدایان و همچنین مسئله جهان پس از مرگ، بعدها آیین‌هایی به این مکتب اضافه شد که باعث به وجود اومدن فرقه‌های مختلفی میشه که از مهمترین این فرقه‌ها
آیین لاما توی تبت. अथ गुरु परंपरा वंदना گفتیم آیین برهمنیسم یا همون هندویسم قدیم مورد انتقاد و مخالفت جینیسم و بودایسم قرار میگیره و پیروان زیادی رو از دست میده. به خاطر همین مسئله طی سالها تغییراتی میشه که بتونه پیروان جدیدی رو جذب خودش کنه. به طور خلاصه چیزی که امروزه به آیین هندویسم توی سرزمین هند میشناسیم و پیروان زیادی هم داره، نتیجه تحولات و دگرگونی‌هایی که توی آیین برهمنیسم به وجود اومده. قبلا گفتیم که توی آیین برهمنی برای هر کدوم از مظاهر طبیعت یک خدا قائل بودن و اعمالی رو هم برای اون خدا انجام میدادن. اما با توجه به تغییرات به وجود اومده، خداهای متعدد کنار گذاشته میشن و توی یکی از فرقه‌های اصلی هندویسم تنها به یک گروه خدایان سگانه اعتقاد پیدا میکنن که صفات همه اون خداهای قبلی رو دارن. به این خداها توی زبان سانسکریت تریمورتی میگن که شامل برهما یعنی خدای آفریننده، ویشنو خدای نگهدارنده و شیوا خدای نابود کننده هستند. برهما همون خداییه که همه جهان رو آفریده، خدای خدایان که بعد از آفرینش دیگه مسئولیتی در دنیا نداره و بقیه کارها رو دوتا خدای دیگه انجام میدن. به خاطر اینکه این خدا دیگه وظیفه و مسئولیتی نداره، معابد خیلی کمی هم توی هند به اسم برهما وجود داره. با این وجود مورد احترام همه هندوهاست و چهره اون توی نقاشی ها و مجسمه ها به شکل پادشاهیه که 4 سر داره و مشغول خوندن وداهاست. اما ویشنو خداییه که مسئول نگهبانی از نظام خلقته و همه امور دنیا مثل گردش ماه و ستاره و شب و روز رو بر عهده اون گذاشتن. هندوها اونو منشأ خیر و برکت و مهر و محبت میدونن که تا حالا 9 بار به شکل‌های مختلف ظاهر شده و دنیا رو نجات داده. شکل ماهی، گراز، لاک‌پشت، کوتوله و بودا بعضی از این حالت‌هاییه که هندوها اعتقاد دارن این خدا به این شکل‌ها ظاهر شده. بیشتر توی تصاویر اون رو به رنگ آبی با 4 دست و بازو نشون میدن که ابزار مختلفی هم توی دستش هستن. هندوها عقیده دارن که هستی بدون نیستی و حیات بدون مرگ بی‌معنیه. پس در کنار خدای زندگی و حیات باید خدای مرگ و نابودی هم وجود داشته باشه که همون شیواست. با اینکه شیوا به صفت ویرانگری شناخته میشه، ولی در واقع فنای جهان به دست اون مقدمه برای آفرینش دوباره جهانه. بنابراین شیوا هم ویرانگر و هم احیاگره. شیوا از طریق فنا جهل و نادانی و اهریمن رو از بین میبره تا جهانی پر از علم و دانایی از نو شروع بشه. رنگ پوست شیوا خاکستری و آبیه و 4 بازو داره که تو یکی از دستاش نیزه 3 شاخه داره. اون یک چشم سوم هم داره که حقیقت رو میبینه و هر وقت این چشم باز بشه همه موجودات جلوی روی اون رو توی یک لحظه نابود میشن. یک مار دور گردن اونه و هلال ماه هم نزدیک پیشونیش وجود داره و مردم عقیده دارن رود گنگ از موهای شیوا جاری شده و به همین دلیل این رود رو مقدس میدونن. هر کدوم از این اشیا و ظواهر و خدایان یک نماد هستن که بررسی اونها کلی زمان نیاز داره. اما نکته جالب اینه که هر کدوم از این خدایان همسران و فرزندانی هم دارن که همه اونها هم مورد احترامن و گاهی هم پا به پای خدایان پرستش میشن. حتی بین خود خدایان هم بعضی ها برتری هایی دارن که باعث شده مردم بیشتر اونها را بپرستن و همین باعث شده تا مذاهب و فرقه های مختلفی به وجود بیاد که در نتیجه اینها معابد زیاد و مختلفی هم توی سرتاسر هند به وجود اومدن که توی اونها پیروان هر کدوم به شیوه خودشون خدای خودشون رو میپرستن و به اون احترام میذارن. حالا با همه این خداها و فرقه های کهن و باستانی که توی هند وجود داره، تصور کنید که اسلام هم به این سرزمین راه پیدا میکنه و حاکمای مسلمان به این سرزمین ها مسلط میشن. از یک طرف مسلمان ها به توحید و یکتاپرستی معتقد بودند و مراسم قربانی داشتن که توی اون گاو هم قربانی میکردن و بت پرستی رو کفر میدونستن، و از اون طرف هم هندوهایی بودن که قرنها خداهای خودشونو داشتن و حیوانات و گاو برای اونها مقدس بود.
این دوتا دیدگاه کنار هم قرار گرفتن و متعصبین هر دو گروه بر سر اعتقاداتشون با گروه دیگه جنگیدن و درگیری‌هایی رو هم به وجود آوردن. به جز این درگیری‌ها وقتی اسلام و هندوئیسم سالها کنار هم قرار میگیرن، روی همدیگه اثر میذارن و کشمکش‌هایی بین متفکرهای هندی و مسلمان‌ها به وجود میاد. توی این اوضاع شخصی به اسم کبیر که با آیین هندو و اسلام آشنایی داشت تلاش میکنه تا بخشی از تعالیم اسلام رو جایگزین اندیشه‌های هندوئیسم کنه. اون عقیده داشت که خدا بالاتر از اونه که توی مجسمه‌ای از سنگ و فلز قرار بگیره و با اعمال ظاهری مثل تلاوت کتاب، زندگی مثل راهبه‌ها، غسل توی رودخونه‌ها و یا طواف توی معابد از بندگانش خوش‌دونده میشه. بلکه از بندگانش میخواد که با خلوص نیت و عقیده کارها رو انجام بدن و اگه کسی خالصانه و از روی محبت خدای یگانه رو بپرسته، از رنج چرخه تولد آزاد میشه و به سعادت میرسه. اون همچنین عقیده داشت که هر کسی برای رسیدن به نجات و رستگاری نیازمند راهنمایی های یک معلمه که توی زبان محلی پنجاب به اون گرو میگن که به خاطر همین به رهبران آیین سیک گرو میگن. در عین حال هم باید بگیم که کبیر قصد تأسیس دین جدیدی رو بر پایه تلفیق اسلام و هندوئیسم نداشت، بلکه این شاگرد اون یعنی نانک بود که بر پایه این افکار آیین سیک رو پایه‌ریزی میکنه. نانک بعد از اینکه عده‌ای رو به عنوان مرید و پیرو اطراف خودش جمع میکنه، عقایدش رو بهشون تعلیم میده و چون نسبت این مریدها به نانک مثل نسبت شاگرد و معلم بود، به همین خاطر اسم این آیین رو سیک گذاشتن که به زبان پنجابی به معنی شاگرده. به این صورت آیین سیک هم در هندوستان و مخصوصاً پنجاب رشد میکنه و تبدیل به یکی از آیین‌های پرنفوذ هند میشه. اگه بخوام به طور خلاصه درباره بعضی از اعتقادات اونا صحبت کنم، باید بگم که توی این آیین هیچ کدوم از مراسم عبادی که توی اسلام و هندوها هست وجود نداره. مثلا روزه، نماز، حج و قربانی و ریاضت و غسل توی رودخونه ها و پرستش مجسمه ها هیچ کدوم توی آیین سیک ها وجود نداره. به جز این تقلید کورکورانه مذهبی، ختنه کردن، کوتاه کردن موی سر و دروغ گفتن و قربانی کردن هم از موارد ممنوع توی این دین. این ویدیو مختصری بود از فرایند تغییر و تحول توی مکاتب هند. میدونم ممکنه کمی گیج شده باشید، خب حقم داری، اما درباره ادیان هند، ادیان و مکاتب هند همین نکته رو بدونید که این 4 اصل تقریباً مورد پذیرش اکثر ادیان هند هستند. 1. کارما یا کردار که میگه انسان‌ها هر کاری در جهان انجام بدن نتیجه اون رو میبینن، چه در همین زندگی و چه در زندگی بعدی. 2. سنساره یا سمساره یا تناسخ که میگه با مرگ ظاهری حیات انسان تموم نمیشه، بلکه با از بین رفتن جسم روح وارد جسم دیگه‌ای میشه و به حیاتش ادامه میده و چگونگی حیات بعدی هم بستگی به کردار انسان توی حیات قبلی خودش داشته. 3. اصل موکشه یا موکشا یا رهایی به معنی رستگاریه. تمام مکاتب هندی تلاش میکنن تا انسان از تعلقات دنیوی که باعث تولد دوباره میشه رها بشن و به آسایش برسن. و 4 اصل مشترک بین همه ادیان هند اهیمسا یا اصل بی‌آزاریه که طبق این اصل انسان نباید به هیچ موجود زنده‌ای اعم از انسان و حیوان آزار برسونه و به خاطر همین اصل گوشتخواری توی این آیین‌ها حرامه. آیین‌ها و مکاتب هند نکته‌های خیلی زیادی دارن، اما فکر می‌کنم واقعاً بهتره بیشتر از این وارد جزئیات نشیم. امیدوارم اطلاعات لازم رو از این ویدیو به دست آورده باشید و اگه تا اینجای ویدیو رو دیدید و اونو دوست داشتید فراموش نکنید که لایک و نظرتون به همون انرژی میده و طبق معمول ما منابع رو توی توضیحات و هم در انتهای ویدیو واسهتون می‌نویسیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.